Salam alaikum dostani giromi. Chhele ki takam ta pichos kara soskne. Salam alaikum dostani giromi. Chhele ki hamay dar injo jam shudem. Mo webinar dar mavzu-i naqshi jawanon dar rushd jurnalistike sharvandi ro oghoz mekunem. Barandai webinar imruza jurnalist yaki az mutakhassisoni sohaye media dar Tojikiston Firuz Barotov meboshand. Kame pas onkas payvast meshavand va یک بار بیاید می سنجم همه ما رو می شنود می توانید در چت در زیر همین ویدیو نویسید که ما رو می شنود نمی شنود تاک خوب جان می شنود می شنود و می بیند بله خوب مصاب اسکندر اوکی خراشو یعنی همه می شنود همه می بیند یکان خیلی مشکلی نیست تشکری زیاد ویدیو نیست ویدیو تون را پایواز کنید خوب تاک از دیگر اشتراکچه همه ویدیو دارد اکنون چی؟ باید آغازر اکی فیروز پیوست میشون باید ویدیو هر دمان پیدا شود یک بار دیگر در چت می نویستید لطفا دوستان که مرا میشنوید میبینید بله حاضر اکی فیروز حاضر پیوست میشوند تاک حاضر اکی فیروز خودشان پیوست میشوند مسابقه اوز من چی میشنوید خوب خوب اسکندر خراشو تشکر زیاد به فکر من که اگر که شما در اکثریت اشتراکچیان مرا میبینند میشنوند و پس مشکلات شاید که در کامپیوتری الوهیده باشد اشتراکچیان الوهیده حاضر اکی فیروز پیوست میشوند و ما با همراهی آن کس فیروز براتوف با همراهی آن کس وبینار رو میگذارانیم یعنی آن کس میگذارانیم آن اکنون فیروز پیوست میشوند همه میبینند اکی فیروز رو سلام دوستانی گیرو تشکر زیاد اکنون که فیروز براتوف پیوست شدن من سخن را با آن کس میدهم و شما میتوانید وبینار رو تماشا کنید چی سوالی که دارید در بخش وپروس میتوانید آنجا دهید و برنده وبینار امروز آن رو به سوال شما جواب میدیم تشکر زیاد برای دقت و برای کار از فیروز سر کنید تشکر زیاد رستم جان سلام علیکم مهمانان گرامی دوستان عزیز و طور آگاه هستید امروز یک جا اوید به نقش جوانان در رشد ژورنالیستیک شهروندی صحبت میکنیم چرا این موضوع رو انتخاب کردیم چون که واقعا هم این شب و روز وقتی که وسایل اخبار عمومی و سمت نو توجه میکند و با استفاده از فناوری نوین میخواهند که طرز اصول و راه های تقدیم اطلاعات را دیگر کنند و با اودیتوریا بیشتر نزدیک شوند با نظر داشت این همه ضرورت رشد ژورنالیستیک شهروندی نیز پیش میآید و در این سمت به واسطه جوانان میتوانند که نقشی خوبتر و فعالتر رو بازند و اینجا بیاید نخست مرور میکنیم که خودی ژورنالیستیکای شهروندی چی است و برای چی اون مهم است و میتواند که در سمتی در تصمیم گیری های جامعه یا اینکه در تصمیم گیری های اون مسائلی که به تقدیر و به زندگی اهل جامعه مربوط هستند میتواند یک نقش مهم بازد خوب پیش از آغاز صحبت مفصل اینجا میخوام توجهتون به مقدمه گویم که به راهنمای صحبت امروزمون جلب سازم امروز ما اوید با در مجموع اوید با ژورنالیستیکای شهروندی و نقش آن در پیشرفت جامعه صحبت میکنیم همچنین اوید با ضرورت آموزش ژورنالیستیکا با جوانان
اون مشکلاتی که جوانان زمین اینکسی مسائل زندگی خود مواجه میشوند درباره این صحبت میکنیم کمتر همچنین مرور میکنیم با دستاوردهای جوانان و بعدا میگویم اوید با امکانیت هایی که برای رشد ژورنالیستیک میان جوانان موجود هستند این اطلاعات فکر میکنم برای اون نفرانی که میخواهند خودشان را در ژورنالیستیک سنجند شاید تا اندازه مفید باشد یا اینکه یک خبری خوبتر دهد حالا در مجموع اگر نگاه کنیم ژورنالیستیکای شهروندی چگونه پیدا می شود این همون جریانی است که وقتی اودیتوریا یعنی خواننده بیننده و شنونده ما خیلی فعال می شود و در برابر گرفتن معلومات از وسایل اخبار عامه خودشان کوشش می کنند که با تقسیم یا اینکه با دادن اطلاعات مشغول باشند این روند روندی متقابل است یعنی که یک عکسی صدا از جانب اودیتوریا می شود بیشتر این همون نفرانی هستند که آنها از خبر و گزارش ها و آن مواد هایی که وسایل اخبار عامه می دهد با آنها زیاد توجه دارند در جریان خبر هستند و حوادثی که در جامعه می گذرد آنها را پیوسته پیگیری می کنند در برابر همین آنها نیز می خواهند یک سهمی داشته باشند در پهن نمودن اطلاعات همچنین این ژورنالیستیکای شهروندی می تواند هم بر رشد جامعه و هم بر رشد ژورنالیستیکای کسبی نیز تاثیر رساند چگونه می تواند که بر رشد جامعه کمک کند این خودتان می دانید که در بسیار منطقه هایی هستند که خبرنگاران به آن دسترسی ندارند و نه همیشه می توانند که در جای ضروری باشند و خبرنگارانی شهروندی یعنی شهروندانی فعال که از اصول های پهن کردن اطلاعات آگاه هستند یا اینکه به همین مایل دارند می توانند که همین خالیگی را پورا سازند و چگونه با راه کسبی بر رشد ژورنالیستی توجه دارند این می تواند که در میانی خبرنگاران در آینده خبرنگارانی نو را به میان آورد خوب اینجا من در پریزنتاسیه که گذاشتم اگر شما فراموش نکرده باشید یا اینکه در شبکه یوتیوب دیده باشید این همون نواری بود که یک کارمندی میلیسا آن جوانانی رو یک گروهی جوانان رو در که در کلی ورزوب ابوزی میکردند آنها رو با نسبت آنها دغلی میکند و حتی آنها رو لاتکوب میکند و همین گونه یعنی که در چنین لحظه هایی که حادثه های با میان میآیند که برای باعث بحث است و یا اینکه نباید با وجود آیند از جانب شخصان مسئول حالت های سوء استفاده از مقامشان صورت میگیرد در این حالت ژورنالیستان شهروندی یعنی شهروندان فعال می توانند که این یا اون اطلاع را به اهل جامعه رسانند و با همین راه شخصان مسئول را حسابات دهنده کنند در بابت اون که اما همیشه میانی خبرنگارانی کسبی و ژورنالیست اوید و اون که ژورنالیستانی اوید با اصول های پهن کردن اطلاعات از جانب ژورنالیستان شهروندی همیشه بحث ها به میان می آیند و آنها می گویند که خبرنگاران اویدی آن اظهار ناراضایی می کنند که ژورنالیستان کسبی بعضا حقوق و منفعت های جامعه را پایمال می کنند و مثلا مواد های را نشر می کنند که آن از دایره گویم که معیارهای کسبی بیرون هستند لیکن در برابر همین به همین باید توجه کرد که بدون ژورنالیستان شهروندی حالا با موفقیت نویل شدن وسایل اخبار عامه چندان امکان پذیر نیست چون طوری میبینیم سامانه های اینترنتی بیشتر این اصول های فعالیت اینتراکتیوی را طلب میکند
و در برابر این ژورنالیستانی شهروندی نیست مثل ژورنالیستانی کسبی یک هدف دارند هدف آنها نیست رساندن اطلاع است و بلند برداشتن معرفت اهل جامعه این تا اندازه برای از بین بردن بی‌طرفی نسبت از بی‌طرفی در میان اهل جامعه را از بین می‌برد و همچنین تا اندازه طور در بالا گفتیم مسئولین را حساب دهنده می‌کنند این حساب این خب در مورد اونکی خبر اومن ژورنالیستیکای شهروندی با ژورنالیستیکای شهروندی ضرورتی یعنی که ژورنالیستیکای شهروندی در اون است که معرفت جامعه رو پیش از همه بالا میبرد و با اونها امکان میدهد که یک منبر داشته باشند یعنی منبری داشته باشند که اندیشه های خودشان رو بیان دارند اما بیشتر چنین حالت ها رو در وسایل در شبکه های اجتماعی زیاد میبینیم وقتی که این یا اون نمایندگان جامعه ضمن سرزدن حادثه ها میتوانند که موقع نظری خودشان رو گویند و این بیشتر در همان حالت های هست که وقتی اگر مثال گرم کارمندانی میلیسه این یا اون نفر رو بازداشت میکند و از دیدگاه خود گناهکار می سازد شخصانی بازداشت شده رو اما در شبکه در تلویزیون های رسمی دولتی گویم با آنها با خش و تبار یا اینکه با آنها امکانیتی سخن گفتن رو نمی دهند و در شبکه های اجتماعی باشد با استفاده از شبکه های اجتماعی باشد همین نهانی که اظهار نظرشان مورد بینوبت گرفته نشد اونها میتوانند که با استفاده از این منبر موقع خودشان را گویند و در بستگی با بلند برداشتن معرفت شهروندان این در آن حالت های با وجود می آید که وقتی که بخصوص حادثه های با وجود می آیند این میتواند که آفات های طبیعی باشد یا اینکه وقتی که در این یا اون جامعه حادثه های گویم که حالتی نیز سر میزند و ژورنالیستان کسبی به این موقع به این موضع دسترسی ندارند نمیتوانند که این یا اون خبر را از اونجا یعنی درباره وضع واقعی که در همان منطقه با وجود آمده است نمی توانند اهل جامعه را آگاه کنند در این حالت نقش ژورنالیستان شهروندی خیلی مهم است اینجا من مثال میانمار را آوردم وقتی که حکومت میانمار دسترسی خبرنگارانی مستقل و بین المللی را به منطقه روهین محدود کرد با استفاده با تاسیس یک شبکه ویژه در صفحه ویژه در شبکه یوتیوب مردم روهین توانستند که همه همون خشونت و ظلم و ستم رو نسبت خود در یوتیوب توسط ویدیوها نشر کنند و توجه اهل جامعه بین المللی رو و مشکلاتی که در میانمار نسبت به مسلمانان میگذرد با آن جلب سازند و همچنین اگر ما تاجیکستان را به نظر گیریم آن حالت های نیزایی که آن نیزایی که در ولایت مختار بدخشان ولایت مختار کوهستان بدخشان سر زد و تمام میگویم که با تمامی شبکه های واسطه های علاقه محدود کرده شد و خبرنگارانی که در شهر دوشنبه بودند شبکه های وسایل اخبار عمومی که در شهر دوشنبه بودند آنها با اطلاعات دسترسی نداشتند همه همون معلوماتی که یک یک به دوشنبه به دست رسانه ها می رسید این هم توسط همون شهروندان فعال بودند که بعضا با دست یافتن کمترین امکانات علاقه عکس و ویدیو و
اندیشه های دیگران را به وسایل اخبار عامه ارسال می کردند. و در مورد با بویسی ذکر است که بعضا دایره ایجادی جوانان و عموما شهروندان فعال چنان فراخ می شود که از آنها گویم عکس، ویدیو و نوارهای را گرفتن ممکن است که هم از نظر صفت آنها بد نیستند، خوب هستند و همچنین معلوماتی را پیشنهاد می کنند که آنها واقعا معلوماتی مؤثر هستند. خب این تجربه را همه آن خبرنگارانی که در وسایل اخبار عامه کار میکنند و با اودیتوری خود در تماس هستند میتوانند که این را تصدیق نمایند. همچنین ژورنالیستان شهروندی و مردم امکان میدهد که در برای زندگی خود گپزند. ما گفتیم که از مثال وضع میانمار سخن گفتیم، اما یکی از موضوعهای بسیار مورد توجه جامعه ما این زندگی مهاجران تاجیک در روسیه است و اکثر اطلاعاتی که ما از یعنی که اطلاعات دیگر را نه اون اطلاعاتی که از زاویه از دیدگاه رسانه های روسیه با شبکه های اجتماعی و با وسایل اخبار عامه پهن می شود اون را در نظر ندارم، اما معلوماتی دیگر را از زاویه خود مهاجران ما بیشتر توسط آنهای به دست میاریم که توسط آن نوار ویدیوها و آن گزارشهای به دست میاریم که در شبکه های اجتماعی و بخصوص در شبکه یوتیوب نشر میشوند. خب با یعنی رشد ژورنالیستیکای شهروندی مهاجران نیز میتوانند که هرچی بیشتر در باره مناسبت کارفرمایان نسبت به آنها و درباره وضع خودشان اطلاع پیشنهاد کنند و همچنین با مشکلات خود توجه جامعه و عموما مسئولان فدراسیون روسیه را نیز جلب سازند. و یکی از نمونه های برجسته و اون مثال هایی که همیشه بروز با وجود آمد و ضرورتی ژورنالیستیکای شهروندی رو باز بار دیگر تاکید کرد، این حادثه نوربیبی، سرگذشت نوربیبی منصورو است که با گفته خودش در عربستان سعودی با غلامی افتیده بود و همین ویدیوهای پیوسته او توسط فیسبوک و توسط شبکه‌های اجتماعی توانست که با روزگاری او تغییرات وارد شود و به قول او را از غلامی نجات دهد. نوربیبی منصورو این زن است از ولایت خطلان. قبلا درباره نوربیبی منصورو در وسایل اخبار عامه گزارش ها تهیه شده بود اوید با اون که و یکی از مادران سرفرزند در ولایت خطلان به شمار می رفت و هم به حدود 15 فرزند داشته است. زندگی چنین چرخ زندگی او را برای کار به عربستان سعودی برده است، چون شما می دانید که بیکاری یکی از مشکلی های اساسی مردمی تاجیک تا هنوز باقی مانده است محسوب می یابد و نوربیبی نیز با تفسیر یکی از شرکت هایی که اکثرا آدمان را برای کار کردن به کشورهای عربی سفر بر می کند به عربستان سعودی رفته است و به قبل خودش به غلامی افتیده است. یعنی اون شرایطی کاریه که به نوربیبی منصور و پیشنهاد شده بوده است او را تا اندازه ناامید کرده، انتظاراتش رو نبرآورده است و با همین توسط ویدیوهای کوتاه مدت از روزگار خود و ویدیوهای کوتاه مدت ثبت کرد و هر روز زندگی خودش و هر روز کاری خودش رو قصه کرد. با همین ویدیوها سبب اون شد که نسبت در اوید با تقدیری سرنوشتی نوربیبی منصور و در شبکه های اجتماعی بحث و مناظره های زیاد سر زدند و وزارت کارهای خارجی تاجیکستان نیز به این مسئله توجهی مخصوص کرد و اخیرا او را از گویا که خانه آن شیخ عرب
بیرون برآوردند. هرچند شرطنامه کاری نوربیبی منصور و تا سالی تا ماه آگوستی سالی 2018 بود. اینجا آنهایی که ویدیوهای مراجعتی نوربیبی منصور را ندیده بودند، من پیشنهاد میکنم که بیاید یک جور تماشا کنیم و ببینیم که این ویدیو چگونه پیشنهاد شده بود و سببی تأثیر گذاریش و اندیشه مردم و حتی به حکومت کشور در چی بود. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته برادر نیز عزیز برادر شما کریم مدرو علیکم موی سری کم داری شما در سرم نمونده کلم کنم همه را کندن گرفتن نمیرون 05 01 43 08 44 در عربستان سعودیم من به دونم از خودم رو من نمیشوم دیگم این چیزیسته که با گوی خور بردی دیگم از خیلی خود بکش وقتا نکرخته مردا که بگونه رو من نبینی مرا برسی خونه رو من نبینم مدروخ رو نکن باورم کنیم مرا زورم اومده مدر هیچ رو نرفتم ما کنون در روز نشده همه تلیفون هم بودارم مطرسیمون که چهلی کنیم گفتن میدن خیلی بکرد همون که خیزم گرد بدم دیگه شما نمیدونی چی گرشی بگیرم مرا گفتنی اردم رو بگیرم چی در اینترنت پرتفته چه خیلی کده من خیلی تلیفون را سرسنو نمیرم من اخیر تلیفونی نمره کیرم میفهمم نوکی بلن همیز درستی دست میدن یارم به خیلی زنه که لقت همیز بود باورم کنید اقارات بکنید من بادرم بیا مرا گفتیم من آدمی اقارات میکنه که نبودم پدر و مادری خود شد و فکرم که اقارات میکنه بادم و مختر فکر کنید تو در پدر و مادر میشین نزده در این کسی نمیزنیم برده روزش میشه و فرزن دو تمه میگم تا درست خان تا میگم فهمید؟ اقارب نکنیم خیلی کسی خوبی کنه و بی کنه دخل کنه اقارب به زبانی خدد میگوی به مادری خدد میروه به اهل بایتی خدد میروه هزار قلق از اقلا شویر گفت که آباد نکردی مرا ویران نکن تو مرا ای دستد نمی آید گپی کتا نزم گپی بهوده نزم ایلتیموز از آب دارم زورم ما به فرید اومدم من 400 دلار خانه 3555 سون روی میکنم من رفتن 600 دلار اولوکتن من رفتن 3 مترزمیم دکتا خبر میگیم من به فرید روی کنم بفهم خود ما دختر بچه ما گفتم بخوانم ما گفتم مادم شوم ما روزی پرستی ما فکر کنم اگر پنگه ایسا خانم آزمی بگیره نومه رو من 05 کودش 966-966-05-01-43-07-44 بگیر به نامه رو زنگ میزنید یک تکلیف که از من شما تو بکنم شرمون نشید این حق خودتون چیزی بگیم بگیم وی بر خود تو قطعی و پایی سختی بزنید بیلا خدا میگون خب این یکی از ویدیوهایی بود که نوربیبی منصور و اون را در شبکه اجتماعی نشر کرد. قبل از این ویدیوهایی که این بانو تهیه می نمود بیشتر از زندگی روزمرش و پیوسته مورد لطکوب قرار گرفتنش بود و
نمونه دیگری که برای ضرورت رشد ژورنالیستیک شهروندی در جامعه اشاره میکند این است که باز یک نمونه دیگر حادثه که در ولایت خطلان با وجود آمد و دخترکی که بعد از پشوهر برآمدن با سبب تهمت نسبت به ابروی او خود را به دست به خودکشی زد. اگر هرچند شخصا من نیز عملی خانواده شوهری اون این خانم را محکوم میکنم و در اما با این وجود از نظر کسبی اگر نگاه کنیم فراموش نباید کرد که هر یک کس حقوق و ابراز نظر دارد و خبرنگاران کسبی همیشه باید با آن شگم که جانب دویوم نیست امکانی ابراز اندیشه و گفتنی موقع نظر خود را نیز داشته بدهند. در این حالت شوهری وقت در اکثر برنامه هایی که در وسایل اخباری عامه پخش می شد بیشتر توجه روانه می شد بعد سرنوشتی اون دختری که به خودکشی دست زد و مورد خشونت و زورآوری قرار گرفتنش. لیکن در کم گزارش ها موقع نظری شوهر این دختر جای داده شده بود و با نظر داشتی این حالت اون جوان مردی که برای به خودکشی رساندنی همسرش گناهگار می شد و نیز با امکانیت از شبکه های اجتماعی یک اظهارات ویدیویی تهیه کرد و اون را در شبکه های اجتماعی نشر نمود. هرچند در این اظهارات ویدیویی باز برای بیننده آسان‌تر و یعنی که امکانیت فراهم آورده می شد که خلاصه خودش را اوید به گناهگار بودن این مرد قوی تر سازد، لیکن همین اقدامی امکانیتی که شبکه های اجتماعی می دهد تا اندازه همین نابرابری را در فراهم آوردن اطلاعات اوید به همین سرگذشت سرنوشت تا اندازه جبران کرد و این جوان دید که موقع نظری او بینابد گرفته نمی شود و اکثر گزارش ها از دیدگاه منفیتی سابق همسرش که علاقه خفتیده بود تهیه می شدند. او با نظر داشت این همه خود یک اظهارات ویدیویی تهیه کرد و آن را نشر کرد. همچنین در با استفاده از امکانیتی شبکه های اجتماعی که ممکن یک منبر فراخ برای ژورنالیستان شهروندی است، آدمان امکان پیدا میکنند که در مورد زندگی خودشان گپ زنند. این پرای یک عکس است از زندگی مردم در شهر راغون و نزدیکی زمستان است و من فکر کردم عکس میتواند که یک پیامی بیارد از امون، یعنی خبر دهد که به نزدیکی این روزها بوز ساکنانی دهات را انتظار میشود و توسط عکس و گزارش های خورد مردم میتواند که عموما در برای زندگی هر روزه خود اطلاع دهند و همچنین به مشکلاتی که در منطقه هایشان هست و مسئولین باید آن را حل کنند، لیکن و حل نمودن آن مثلا مبلغ زیاد را طلب نمی کند، کوشش های زیاد را هم طلب نمی کند، لیکن با سبب آن که به آن توجه نمی شود و مردم هم در برای این گپ نمی زنند، این مشکلات سالهای سال حل نشده باقی می ماند و با همین راه می توانند حد اقل صدا بلند کنند و اوید زندگی و مشکلات روزگار خود حرف زنند. در مورد آنکه ژورنالیستانی شهروندی چگونه می توانند برای رشد ژورنالیستیکای کسبی کمک کنند، در بالا گفتیم که ژورنالیستانی کسبی از آن خاطر که ژورنالیستانی شهروندی با تهیه گزارش های خود با معیارهای کسبی رعایت نمی کنند، اتیکا را رعایت نمی کنند، اتیکای کسبی را، با همین سبب آنها را چندان دوست نمی دارند. لیکن اگر تجربه امروز را نظر کنیم در اکثری یعنی اکثری رسانه های با نفوذ بخش ژورنالیستیک شهروندی دارد در سامانه خودشان و همچنین طلب می کنند که شهروندان برای آنها عکس و ویدیو و نوارهای گوناگون را پیشنهاد سازند تا اینکه یک رابطه نزدیکتر میانی آنها صورت گیرد. لیکن اگر
همکاری بین ژورنالیستیک تون شهروندی و کسبی رو از نظرم که به همین فعالیتی به هر دو جانب رو از نگاه همکاری نگاه کنیم، این بسیار مفید می شود، زیرا ژورنالیستان شهروندی می توانند تنها یا اینکه معمولا چون منبع خبر نقش بازی کنند، خبر رو رسانند و بعدا این به دوش خبرنگاران کسبی می افتد که آن رو پورا و همه جانبه تحلیل کنند و از نظری گویم که کسبی با آن بها دهند. خب اکنون چرا باید مخصوصا خبرنگاران جوانان به آموزش ژورنالیستیک توجه کنند؟ سبب اساسی این آن است که یکی از عوامل‌های رشد ژورنالیستیک شهروندی این اینترنت است و باز همون شبکه‌های اجتماعی. اصلا در اینترنت و شبکه‌های اجتماعی نفرانی میتونند که اشتراک فعال داشته باشند که از فناوری نوین استفاده میبرند، از پلانشت و از تلفن و از ساعت‌های هوشمند استفاده میکنند و کامپیوتر یعنی همیشه با خود همین تجهیزات نو را دارند. آنها امکانیت وسیع پهنمدنی اطلاعات را دارند و اگر به سن و سال این طبقه اهالی در تاجیکستان نگریم، اکثری گویم که دارندگان تجهیزات زمانوی و همچنین داننده اصول های استفاده برای آن جوانان هستند و از این رو آموزش ملکه های ژورنالیستی میان جوانان خیلی خیلی ضرور است، بخصوص با نظر داشتی اونکه فیسبوک حالا یک امکانیتی نو فراهم آورده است. این پخش های زنده توسط این جوانان میتوانند که در دل خواه حالت و در با داشتن اینترنت حالت هایی که شاهدش میشوند در عین همون حالتی در همون جای خودش اون را ثبت کنند و اون را در شبکه اجتماعی پهن کنند. و همچنین استفاده برنده اساسی شبکه‌های اجتماعی نیز جوانان هستند، هرچند طبق نظرسنجی سازمانی زرکلا اکثری حدودی 80% استفاده برنده های این شبکه‌های اجتماعی در تاجیکستان از صفحه های روسی هنوز هم استفاده میکنند از ادناکلاسنیکی، لیکن آن جوانانی که زبان انگلیسی رو میدونند، در سازمان های بین المللی کار میکنند و من در شهر در مرکز خود زندگی میکنند، آنها از فیسبوک نیز خیلی وسیع استفاده میکنند و اوید به ضرورت رشد ژورنالیستیک شهروندی باز در آن است که پوشیده نیست در تاجیکستان منطقه‌ای هستند که در آن ژورنالیست عموماً ژورنالیستان مستقل وجود ندارند، تا هنوز فعالیت نمیکنند. شاید از یک سبب این است که ژورنالیستان اکثرا در مرکز خوب فعالیت میکنند و هر وقتی که امکانیت پیدا کردند بعدا با اونجا سفر میکنند به ناحیه های اطراف، یا اینکه با سبب های گویم که فشار های موجوده و آن حالتی که آنها رو بروش شدند ترکی کسبی ژورنالیستیک نمودند. و خلاصه اون است که در اون منطقه هایی که عموما نمایندگان وسایل اخباری عامه نیست، خبر شهر ژورنالیستان شهروندی میتوانند همین خالیگی رو پورا سازند. و همچنین به اندیشه من جوانان به مسائل روزگار خود و عموما به مسائلی که در جامعه هستند نسبت شخصان کلانسال دیدگاهی خاص دارند، دیدگاه آنها فرق میکند، لیکن متاسفانه در آن نهادهایی که بیشتر تصمیم میگیرند، اگر یک سالی تغییرات یک سال آخر رو به نظر نگیریم، هنوز هم در اکثر آن نهادهایی که تصمیم گیرنده در نهادهای کلیدی اشخاصی کلانسول فعالیت میکنند و زمینی تصمیم گیری ها یا اینکه قبول قانون ها و قبول قرار ها منفعت جوانان کم به نظر گرفته میشود و توسط منبر های گویم که شبکه های اجتماعی
جوانان می توانند که با ابرازی، با تهیه گزارش و با نوشتن اندیشه های خودشان می توانند همین دیدگاه خودشان را به گوش نفرانی که تصمیم گیرنده هستند به آنها نیز رسانند. و اگر ما از نظر کسبی گوییم که اندیشه ژورنالیستان کسبی رو باز به یاد آوریم که میگن که ژورنالیستان شهروندی از این گزارش هایشون رو هم سرسری تهیه میکنند و زمینی ثبت نو رو زمینی گرفتن عکس و حقوق های فطری شهروندان رو نقض میکنند، محرمیت آنها رو به این و بعد نمیگیرند. و با نظر داشتی این اندیشه ها ضرورت به میان میاد که به جوانان نزدیکی های کسبی ژورنالیستیک آموزانده شود تا اینکه زمینی رساندن اطلاعات آنها همین قاعده ها را حداقل قسمان یا اینکه آن قاعده های را که قاعده های مهم اولیه را زمینی پیشنهاد اطلاع و اینو بعد گیرند یا اینکه رعایت کنند. و خوب اکنون چی مشکلاتی هست که ژورنالیستان شهروندی یا اینکه جوانانی که به پهناماندن اطلاعات مشغول هستند یا اینکه دست میزنند میتوانند که آنها روبرو باشند؟ نخست ژورنالیستان شهروندی یا اینکه جوانانی که میخواهند بگم که ژورنالیستان دوستدار یا اینکه لوبیتل، آنها نسبت به ژورنالیستان کسبی بیشتر ضعف پذیرند. اگر ژورنالیستان کسبی در این یا آن رسانه کار میکنند و از یک اینکه مسئولیت یا اینکه ایمونیتیت خاصه ایمونیتیت کسبی برخوردار هستند، اما ژورنالیستان شهروندی آن جوانانی که بر رساندن اطلاعات مشغول هستند آنها از همین ایمونیتیت تا اندازه محروم هستند و برای همین ضمن گرفتن اطلاعات و یا اینکه در منطقه های خود آنها می توانند که به فشارها بیشتر روبرو شوند. و اگر ژورنالیستان کسبی رو رسانه ها و سازمان های دفاع از حقوق ژورنالیستان حمایت کند، بیشتر این جوانان یا ژورنالیستان شهروندی در روبروی مشکلات خود تنها می مانند. برای همین آموزاندن اصول ژورنالیستیکا و قاعده های کسبی ژورنالیستیکا برای ژورنالیستان شهروندی خیلی مهم است. بعدن تا اینکه آنها به تهمت و تحقیر راه ندهند و آنها را با سبب تهمت و تحقیر کردن این یا آن شخصیت به جوابگری نکشند، زیرا ما وقتی که قضیه های سودی که در میانی با وسایت اخباری عامه یا اینکه با ژورنالیستان آن را بررسی میکنیم و شاهدش بودیم، حالت های با سبب های تهمت و تحقیر و جوابگری کشیدن نمایندگان وسایط اخباری عامه خیلی زیاد است و بخصوص این فیشنگ رو نسبت به شهروندان خیلی فعال که از اصول از منبر شبکه های اجتماعی استفاده میکنند و هر گونه گلکی قانون شکنی و بدرفتاری و سوء استفاده نمودن از منصب خود را از جانبی مقامداران یا که مسئولین آشکار میکنند، البته دشمنانشان زیادتر میشود و میتوانند که در صورتی کمی به احتیاطی با همین بندهای تهمت و تحقیر آنها را به جوابگری کشند. همچنین یک موضوع بسیار حساس و موضوع بسیار داغی این شب جمعه ما این موضوع تروریسم و اکستریمیسم است، افرادگرایی میان جوانان که در این باره زیاد در وسایل اخبار عامه می نویسند و از احتمال دور نیست که شاید ژورنالیستان شهروندی نیز در پهنامدن اطلاعات مربوط به این موضوع ها دست زنند. و با نظر داشتی اون که در کودکسی جنایتی جمهوری تاجیکستان تغییر و اضافه های نو وارد کرده شده است و در آن بسیار بندی تروریسم و به خصوص مربوط به رساندن اطلاعات معلوماتی بسیار مفصل پیشنهاد شده است و آن قریب همه همکاری ها با سازمان های تروریستی و افرادگاهی را در بر می گیرد و گویم که یک در اینکاس این موضوع ها بسیار مهارت بلند را طلب می کند تا اینکه شما در برابری گفتن این مشکلات
از سرحدی ترغیب بی تروریسم و سرحدی ترغیب تروریسم و اکستریمیسم نگذارید، زیرا این علاقه جوابگری جنایتی را در پی دارد. برای همین با جوانان، با آن جوانان فعال و با شهروندانی که در میخواهند همچون ژورنالیستان شهروندی فعالیت کنند و در این سمت عموما فعالیتی ویژه را نشان میدهد، برای همین چنین ترینینگ های آنلاین و ترینینگ های روبرو تشکیل کردن لازم است که آنها ضمن انعکاس موضوع های داغ روزگاری خودشان در برابر این خودشان را هم حمایه کنند و مشکلات زیادتی را به سرشان نآورند، زیرا با نظر داشتی آن معاش کمی ژورنالیستان و همچنین آن تعدادی محدودی وسایل اخبار عمومی مستقل، ما نمیتوانیم، ما در همه منطقه ها من ژورنالیستانی کافی را نداریم که از روزگار مردم به طور باید و شاید گزارش های جالب را پیشنهاد کنند و یا اینکه سرگذشت همه انسان ها را فرا گیرند. و در بستگی به پس دادن شان و شرف هم همین است که می توانند که چون با تکیه به بندی تهمت و تحقیر و پس دادن شان و شرف ژورنالیستان شهروندی را به جوابگری کشند. و همچنین هست بخشی دسترسی به اطلاعات و ژورنالیستان شهروندی اگر آنها به اطلاعات برای گرفتن این یا آن اطلاعات مراجعه کنند، با آنها چون شهروندانی معمولی مناسبت میکنند و میتوانند که در وقتی طولانی تر اطلاع دهند یا اینکه عموما معلومات پیشنهاد نکنند با آنها. و اکنون میگویم که چی دستاوردها و چی دستاوردها سبب شده است آن ژورنالیستیکای شهروندی و آن رشد ژورنالیستیکای میان جوانان. خب در شهر دوشنبه سازمانی فعالیت میکند، سازمانی دست به دست، و این سازمان سر از سال 2012 با آموزش ژورنالیست با آموزش جوانان مشغول است و آنها کورس های در از مدتی 3 ماه یا اینکه 4 ماه را برای جوانان خوانندگان مکتب و دانشجویان پیشنهاد میکند. و دستاورد این سازمان این است که بعد از هر 3 ماه یا اینکه 4 ماه آنها حدود 10-15 نفر جوانی را ختم میکنند که علاقه میتواند با تهیه گزارش های ملتی میدیایی یعنی چند رسانه‌ای دست زنند، هرچند اینها خبرنگاران کسبی نیستند و گویم که دیپلمی فاکولته ژورنالیستیکا را ندارند. دستاورد این سازمان همچنین سامونه آنها هست، سامونه دست به دست که اینجا عکسش را میبینید. و در این سامونه جوانان میتوانند که اون اشتراکچانی تریننگی دست به دست میتوانند گزارش های خودشان را نشر کنند. همچنین دستاوردی گویم که خورد لیکن برای یک دهه مهم این است که سال 2013 در دهه فراموش نکنم اگر زرگر در عمان در ناحیه وحدت یک گروهی در عمان سازمان سیار با آموزش ژورنالیستیکای چند رسانه‌ای میانی جوانان و نورسانی منطقه خودشان مشغول بودند و جوانان بعد از گذشتن ترینینگ های مخصوص و تهیه مواد ها دست دادند. معلوم می شود که در مکتبی که یک گروه جوانان تحصیل می کردند آنها حجت خانه خوب نداشتند و همچنین دسترسی به آب هم نبوده است، یعنی که جوانان نمی توانستند که از آب تازه استفاده کنند و همچنین حجت خانه مکتب در حالت بسیار صدموی قرار داشته است. و بعد از اون که آنها آید به همین مشکل خود در شبکه های اجتماعی نوشتن را آغاز کردند، رئیس جماعت دهه‌شان با دعوت صاحبکاران محلی و جلب سرمایه از آنها برای خوانندگان مکتب حاجتخانه و همچنین یک حوض کفتند که من بعد مکتب را با آب تأمین میکرد. و این هرچند گویم که یک نمونه خرد است،
لیکن نشون میدهد که وقتی که شما اویدی این یا اون پرابلم زندگی خودتون گپ میزنید حتما و اون توجه میشود و اگر امروز نشود با تکراری همین اندیشه ها حتما یک روز به این پرابلم شما توجه ظاهر میشود و نمونه بسیار دیگر و بسیار مهمی که من اون رو اشاره کردن میخواهم این جشن هولی بود اگر خطا نکنم این سال 2015 سر زده بود و وقتی که بعد از جشنگیری هولی جشن مردم هندو در شهر دوشنبه کارمندان میلیسا حدود 200 نورس و جوان را کارمندان شعبه کارهای داخلی مافیا اسمادی سامونی حدود 200 جوان را به کارگاهشون میبرند و بعدا در شبکه‌های اجتماعی ثبت صدایی مناسبت گفتگویی و کارمندان میلیسا با این جوانان نشر شد که در آن دشنام و سخنهای قبیح و تهدیدها حتی تهدید برای زدن و تجاوز و این چیزها شنیده می شد و بعد از نشر شدن همین پاره صدا وزارت کارهای داخلی تاجیکستان به این مسئله توجه کرد و بعدا به رسانه ها در ضمن نشست مطبوعاتی اظهار داشتند که این کارمندان میلیسا جزا گرفتند و همچنین از کار رانده شدند این هم این یک ممکن نیروی عملی جوانان بود این جوانان چگونه همین صدا را ثبت کردند وقتی که تلفن هایشان را گرفتند از دستشان آن صاحب تلفن هوشمند علاقه تمامیست است که ثبت صدا را در تلفنش فعال کند و بعدا آن را به کارمندی میلیسا سپارد در نتیجه تلفن این جوان همه گفتگوهای اون کارمندان میلیسا را که در اتاق با نورسان صورت میگرفت ثبت کردند و به شبکه های اجتماعی نشر نمودند که این یکی از نمونه های بهترین آموزش ملکه های ژورنالیستیکا و اومن رسانیدن اطلاعات برای جوانان است و این عمل همچنین برای پورا نمودن خالقی اطلاعات در تاجیکستان سهمی خوب رو می رساند بخصوص همون زمستان و اومد لیمیتی نیروی برق با وجود می آید یا اینکه راه ها بسته می شوند و دهه ها در انزوا قرار می گیرند ژورنالیستان شهروندی می توانند که منبع اساسی گرفتن اطلاعات باشد و همچنین مثالی که سال گذشته با وجود آمد این بند شدن مردم در راه دوشنبه خوجند و زیر ترمه ماندن آدمان همین سهم ژورنالیستان شهروندی بود که با نشر ویدیوها و با نشر عکس و منپوره های صدایی از وضع خود درک می دادند از وضع آدمانی در اون در بنبست برف مانده درک می دادند و این مسئولین را وادار می کرد که به حضور ننشینند و برای تلاشی نجات آنها تلاش های ضروری را انجام دهند خب اکنون ما وقتی که می گویم که آموزشی ژورنالیستیکای اصول های ملکه های ژورنالیستیکا برای جوانان مهم است و در برابر این چی چاره ها اندیشیده می شوند حالا در برابر مکتب ژورنالیستان جوان که سازمان دست به دست راه اندازی می کند باز محفل های انگشت شمار هستند که جوانان و ساکنان نواحی مختلف می توانند از آن استفاده برند خب یکی از این محفل های فعال این محفل ژورنالیستان جوان گوشه های امریکا که در شهر دوشنبه، کلاب، قرقانتپه، غرم، خوجند، پنجکند، اسفره و خوروخ فعالیت میکنند محسوب میابد. خویشمندان میتوانند که به گوشه های امریکای همین منطقه های نمبر کرده من مراجعه کنند و خود را در این محفل ها نام نویس نمویند. در نتیجه شما را نام نویس میکنند و هفته دو مراتبه میتوانید که در درس های محفل ژورنالیستان جوان گوشه های امریکا اشتراک کنید
این محفل ها امکان می دهد که در برابری رشد ملکه های کسبی یعنی که اشتراک در ترینینگ ها همچنین با کارهای عملی سفر بر شوید و با سفرهای کسبی برایید با ژورنالیستانی کسبی ملاقات نمایید و در رسانه های خبری منطقه های خود با تجربه آموزی فرا گرفته شوید. در برابر این در شهر دوشنبه محفل ژورنالیستان جوان در مرکز کودکان و نورسان شهر دوشنبه فعالیت میکند. میتونید به آن مراجعه کنید و برای آنهایی که در فکولته های ژورنالیستیکا تحصیل میکنند علاقه و اما میخواهند که ملکه های دانش خود را در ژورنالیستیکای تحقیقاتی رشد دهند مرکز تحقیقات ژورنالیستی تاجیکستان همچنین مکتب ویژه تحقیقاتچیان را دارد که همین شب و روز علاقه قبول داوطلبان رو به همین مکتبش اعلام کرده است و فعلا همین امکانیت ها هست و این صفحه فیسبوکی ما در صفحه فیسبوکی محفل ژورنالیستان جوان گوشه امریکا است و اگر شما به فیسبوک دسترسی دارید میتونید که امریکن کانا جورنالیسم کلاب رو جستجو کنید پیدا کنید و علاقه ببینید که از منطقه های گوناگون جوانان چی مواد ها رو نشر میکنند و بیشتر دیدگاه آنها چی است و اگر دیدن از این صفحه بسیار واقعا جالب است چون که شما میبینید که جوانان منطقه های گوناگون و آنهایی که همگی 14 سال و 15 سال و 16 سال دارند آنها به زندگی با کدام از کدام دیدگاه توجه میکنند و به نظر آنها باید زندگی چگونه باشد. خب این بود اطلاعی کمی مختصر و حالا من کوشش میکنم از اگر سوالاتون باشد مرحمت پیشنهاد کنید و تو از این من کوشش میکنم برای شما یک ویدیو رو پیشنهاد کنم که امیدوارم اون رو میبینید و یک بخش دیگر رو میخواستم یادآور شوم که ژورنالیستیکای شهروندی همچنین برای کوشش دادن مشکلات داغ در جامعه مثل محلگرایی و همچنین مساعدت کرده میتواند برای کوشش دادن میزان فساد در جامعه زیرا در بعضی حالت ها وقتی که آنها شاهدی همین گونه عمل های نامطلوب میشوند میتوانند که بیشتر اونا در جایش ثبت کنند و در باره این مشکلات حرف زنند و همچنین ژورنالیستیکای شهروندی یک منبری بسیار خوب میشود برای معرفی فرهنگ و تمدن مردم ما برای ساکنان کشورهای دیگر. حالا تو انجام ویبینار کمی وقت است و در پایان میخواستم توجهتون رو به همین یک ویدیو جلب سازم که از جرایان آموزش جوانان از ژورنالیستیکا معلومات میدهد. Thank you.
És akkor ez jött. Várom itt a mosoly in video, vagy fikrom ékonom, amikor is opiszándom át, vagy agár várom itt bés, agár hohis dosta bosét ki, bom, a vod hoi ki, csavon noni, nohi a hoi gunogun, az kulóbo, isfará, pancsakén, hujan, három, hurvon tépá, vagy hurógu, sahri dusambé, ogoh бошед ва аз он баҳра баред гуфтар даъват кардам марҳамат ба фейсбук ва сайфаи American Corner Youth Journalism Club ва ҳоло бо шумо худоҳафизӣ мекунам ва аз мулоқоти онлайн бо ҳар яке шумо хеле хушҳол будам ташаккур تشکر زیاد فیروز برای ویبینار خیلی خوب و فکر میکنم جالب همکاران گرامی دوستان عزیز تشکر برای اشتراک شما و ویبینار آنهایی که تماشا کردن نتوانستن میتوانند در ثبت آن را در سامانه newreporter.org کمی بعد تماشا کنید تشکر زیاد برای اشتراک تشکر زیاد که فیروز برای ویبینار خیلی خوب و جالب و تا ویبینارهای آینده تو بازدید.